بدون فر و همزن هم میشه تو خونه رول دارچینی خوش عطر و طعم پخت. قبل از هر چیزی ممنون میشم دکمه سابسکرایب رو بزنی و این افتخار رو بدی تا عضوی از کانال اکوکوک باشی. داخل یک کاسه 1 عدد تخم مرغ، 3 قاشق غذاخوری شکر، نصف قاشق چایخوری وانیل بریزید و هم بزنید. 4 قاشق غذاخوری ماست و 4 قاشق غذاخوری روغن اضافه و مخلوط کنید. یک پیمانه آرد و 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر بریزید و هم بزنید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. یه پیمانه آرد دیگر رو کم کم اضافه و مخلوط کنید. با دست کمی ورز بدید تا خمیر جمع شه. ممنون میشم اگه هنوز عضو کانالمون نشدی دکمه سابسکرایب رو بزنی تا آموزش‌های بعدیمون رو از دست ندی. اگه زنگوله کنارش رو هم بزنی میتونی اولین نفری باشی که به محض آپلود ویدیو جدید ازش با خبر شی. روی سطح کار آرد بپاشید. خمیر رو بذارید. با وردن به شکل مستطیل بازش کنید. به 2 قاشق غذاخوری شکر، 1 قاشق چایخوری دارچین اضافه و ترکیب کنید. با قاشق روی خمیر بریزید. با دست 1 دست پخشش کنید. دو قاشق چایخوری عسل بریزید. خمیر رو رول کنید. با انگشت انتهای خمیر رو فیکس کنید. به قطر 1 تا 1.5 سانت برش بزنید.
داخل تابه‌ای که روغن ریختید و داغ شده بچینید. برگردونید و طرف دیگه‌اش رو هم برشته کنید. بعد از تابه خارج کنید. در آخر میتونید کمی مارمالاد یا عسل روش بریزید. نوش جان. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. و در آخر یادتون باشه که سابسکرایب شما عزیزان باعث میشه تا بتونیم ویدیوهای بهتر و با کیفیت تری تهیه کنیم. اگه فکر میکنی ممکنه دوستت هم از این آموزش خوشش بیاد، پس حتما براش بفرست تا اون هم ببینه و استفاده کنه.